مامان اون سمینه. آره سمین، شفق و حاله. فقط سمین. خورم تو با شفق کار خوبی نکردی، به خصوص در حق حاله خیلی بد کردی پسرم. مامان من از حاله معذرت خواهی کردم. و آیا اون تو رو بخشید؟ عذرخواهی تا قبول کرد؟ آدمایی که انتقام میگیرن انقدر زود بخشیده نمیشن. تو هر چی کشت کرده باشی همونو درو میکنی. خیلی پشیمون میشی خورم، خیلی پشیمون میشی. مامان لطفا شما این حرفا رو نزنی. شما که از حال دلم خیلی خوب با خبرین، مگه نه؟ مامان شما خیلی خوب میدونید